سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوهای قبلی رو دیدین؟ خوشتون اومد؟ برام کامنت گذاشتین؟ لایک و سابسکرایب که یادتون نرفته. حمایت کنین منو و بگین راجع به چی بیشتر دوست دارین براتون صحبت کنیم و تدریس کنیم. امروز میخوایم در راستای مبحث مغناطیس بریم، یه سری جزئیاتی که شاید بچه ها ایراد داشته باشن و توضیح بدیم. اولین مطلبی که میخوایم امروز بگیم راجع به اینه که چجوری توی یه آهنربا قطب‌هاشو میشه تشخیص داد. پس اولین آزمایش تشخیص قطب‌های یک آهنرباست. فرض کنید یه آهنربای میله‌ای دادم بهتون، میگم بچه‌ها به من بگید قطب Nش چیه، قطب Sش چیه. قبل از اینکه بخوام اینو بگم شاید یکی بپرسه اصلا قطب آهنربا چه معنایی داره. بچه‌ها قطب آهنربا ناحیه‌هایی در هر آهنرباست که ویژگی یا خاصیت مغناطیسی در اون ناحیه قوی‌تر از نواحی دیگه است. مثلا تو آهنربای میله‌ای در دو سر آهنربا ویژگی یا خاصیت مغناطیسی خیلی بیشتر از وسط آهنرباست. یا اگه آهنرباتون یو شکل باشه همینطور در این دو سر خاصیت مغناطیسی خیلی قوی تره و میدان مغناطیسی بین این دوتا خیلی میدان چی میشه؟ قوی میشه. پس این شد تعریف قطب آهنربا. بعد این که بچه‌ها معمولا قطب‌های آهنربا رو N و S میذارن، از همون شمال و جنوب جغرافیایی میاد. حالا چجوری تعیین کنیم؟ اول بگیم فرض کنیم من یه آهنربای میله‌ای به شما دادم، میخواین شما قطب N و S رو چیکار کنین؟ تعیین کنین. میایم با یه نخی اینو از گرانیگاه یا مرکز ثقلش آویزون میکنیم. گرانیگاه یا مرکز ثقل بچه‌ها تمام سنگینی یه جسمو معمولا میگن توی گرانیگاه یا مرکز ثقله. آکروبات بازا رو دیدین که روی یه طناب یا نخ میرن، انگار تمام جرمشون رو روی یه نقطه الان متمرکز کردن. همه سنگینی اونا روی اون نقطه است. به اون نقطه میگیم مرکز ثقل. پس من آهنربامو با یه نخی از یه جا آویزون میکنم طوری که اطرافش حتما هیچ ماده مغناطیسی نباشه، یعنی تحت تاثیر اون قرار نگیره، بتونه آزادانه بچرخه و حرکت کنه. وقتی این کار رو میکنین یه مدت صبر میکنین، بهش زمان میدین، میبینین که آهنربای شما در راستای شمال جنوب جغرافیایی جهتگیری کرده. اون قطبی که رو به شمال بچه‌ها اسمشو میذارن N و قطبی که رو به جنوب اسمشو میذارن S. به همین آسونی چی شد؟ آهنربامون قطبهاش تعیین شد. راه دیگه هم داره. چطوری؟ شما یه ظرف آب برمیدارین، بهتر ظرف پلاستیکی باشه، باز مغناطیسی نباشه، غیر مغناطیسی باشه. بعد داخلش یه مقداری آب میریزین، روی آب یونولیت سبک کوچیک میذارین، آهنربایی که قطباشو نمیدونین میذارین روی این یونولیت. باز میذارید این حرکت میکنه، الان تعادل داره، شناور روی آب. یه مدت که چرخید و حرکت کرد دوباره اون جهتگیری میکنه به سمت شمال جنوب جغرافیایی. باز قطب Nش رو به شماله، Sش رو به جنوب. سومین آزمایش بچه برای آهنربای نعلی شکله. آهنربای نعلی شکل رو روی میله چوبی پایه آیه قرار میدیم و بعد اینو یه جوری فیکسش میکنیم که بتونه باز این آهنربا آزادانه حرکت کنه. دوباره یه قطب به سمت شمال، یه قطب به سمت جنوب. N و S آهنربای من اینجوری چی میشه؟ به دست میاد و تعیین میشه. این از این. نکته بعدی که میخوام بهتون بگم بچه‌ها راجع به اینه که در واقع تفاوت و ویژگی مهم آهنرباست و تفاوتش با الکتریسیته اینه که شما در هر آهنربایی بچه‌ها گفتیم دو قطب N و S داریم. حالا من میخوام آهنربامو خورد کنم ببینم میتونم مثلا آهنربا رو نصف کنم، بگم خب نصفش بشه قطب N، نصفش بشه قطب S. آیا امکان داره؟ این آهنربا رو میایم تیکه تیکه میکنیم، خوردش میکنیم، میبینیم نه همچین چیزی نمیشه. هر قطعه یا هر تیکه از آهنربای ما دوباره خودش دارای دو قطب N و S میشه و همیشه این اتفاق طوری میافته که قطب‌های ناهمنام کنار هم ظاهر میشن. تو تستا خیلی وقتا از این سوال میگه که قطب‌ها رو تعیین کنید. حواستون باشه قطب‌های هر آهنربا همیشه جوری به وجود میاد که ناهمناما کنار هم باشن. دوباره ببینید من این دوتا تیکه رو باز به تیکه های دیگه تقسیم کردم، باز کوچیک‌تر کردم.
میبینم باز هر تیکه از این آهنربا شامل 2 قطب N و S. پس نتیجه میگیرم که این ویژگی درون اتم‌ها و مولکول‌های یه آهنرباست. یعنی هر آهنربایی اتم‌هاش هم دارای 2 قطب N و S هستن و هیچ وقت نمیشه این 2 قطب رو از همدیگه چیکار کرد؟ جدا کرد. پس این خیلی مطلب مهمی بود. اگر ازتون سوال بشه تفاوت الکتریسیته و مغناطیس چیه، میگین چی؟ میگین من بارهای الکتریکی رو میتونم جدا کنم. مثلا یادتونه یه کره رو به فرض دارای بار منفی میکردیم یا الکتروسکوپ رو فقط دارای بار مثبت میکردیم. اما اینجا نمیتونیم فقط یه آهنربا با قطب N داشته باشیم، فقط یه آهنربا با قطب S. اصطلاح فیزیکیش اینه که میگن تک قطبی مغناطیسی وجود نداره. اینم از این که باید به شما توضیح میدادم. بعد در مورد مواد مغناطیسی بچه‌ها میخوایم بگیم. مواد مغناطیسی شامل 2 در واقع قسم یا 2 نوعن. یکیش فرومغناطیس نرمه، یکی فرومغناطیس سخته. حالا چرا بهش میگن نرم؟ چرا میگن سخت؟ بچه‌ها فرومغناطیس نرم اینه که شما وقتی یه تیکه آهن رو دیدین نزدیک میکنیم به یه آهنربا به سرعت جذب میشه و خودش میشه یه آهنربا. تو روش القا گفتیم که مواد دیگر رو باز میتونیم بهش نزدیک کنین، اونا رو هم آهنربا کنیم. به موادی مثل آهن، نیکل و کوبالت که به سرعت آهنربا میشن و خیلی سریع هم خاصیت آهنربایی خودشون رو از دست میدن، ما میگیم فرومغناطیس نرم. ولی بعضی مواد به این سرعت بچه خاصیت آهنربایی پیدا نمی‌کنن، زمان میبره، یعنی طول میکشه تا اینا آهنربا بشن و وقتی هم که آهنربا شدن این ویژگی رو دارن که خاصیت آهنربایی رو تا مدت‌ها در خودشون حفظ میکنن. هم سخت آهنربا میشن، هم سخت خاصیت آهنرباییشون رو از دست میدن. پس به این دلیل ما بهشون میگیم مواد فرومغناطیس سخت. حالا مثل چی براتون نوشتم؟ فولاد و دیوکسید کروم یا کروم دیوکسید، این 2 تا ماده جزء مواد مغناطیسی چیان؟ سختن. اما اگه ازتون پرسید مواد غیر مغناطیسی چیه، ببینین بعضی مواد هیچ وقت تبدیل به آهنربا نمیشن، مثل مثلا چوب، مثل مثلا شیشه. اینا بچه‌ها وقتی شما میایین توی میدان‌های مغناطیسی بسیار قوی قرارشون میدین، هیچ وقت بچه‌ها میدان‌های مغناطیسیشون همسو با میدان مغناطیسی خارجی نمیشه، حتی ممکنه خلاف جهت میدان مغناطیسی خارجی باشه. به این دلیل بهشون میگیم مواد غیر مغناطیسی. امیدوارم درس خوب فهمیده باشین. منو حمایت کنین، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. مرسی. خدا نگهدار. New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Hey, new phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Hey, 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 pull up in a brand new whip. You gon' get hey, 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 all out, it's all I do, babe. Hey, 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 new phone, who this? New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Hey, new phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Hey, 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 pull up in a brand new whip. You gon' get hey, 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 all out, it's all I do, babe. Hey, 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 pull up in a brand new whip. You gon' get hey, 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 new